چرا منبع تغذیه روشن نمیشه؟ سلام، این یک منبع تغذیه سویچینگ هست که روشن نمیشه. از این منابع تغذیه برای دوربین‌های مداربسته، تابلوهای روان و وسایل دیگه استفاده میشه. طرز کار این منبع بسیار آسانه و تعمیرات اونم خیلی آسونه. قبل از اینکه منبع رو به برق بزنیم باید ورودی و خروجی رو چک کنیم. من این کار رو به کمک تست بوق مولتیمتر انجام میدم. اول ورودی فاز 0 رو میگیرم، بعد خروجی مثبت و منفی رو. این تک بوق مال خازن هست. حالا باید پل دیود رو چک کنیم. ورودی های پل دیود، دو تا پای وسط، خروجی های پل دیود. نباید بوق بزنه. حالا میخوایم ترانزیستورهای قدرت رو چک کنیم. هیچ کدوم از پایه ها نباید بوق بزنن. این ترانزیستور اول و این ترانزیستور دوم. پس تا اینجا تقریبا سالمه. حالا دیودها رو چک میکنیم. نباید بوق بزنن. درسته؟ این هم درسته. حالا دیودهای شیشه‌ای. خب تا اینجا درست. یه دیود هم اینجاست. حالا پایه 7 و 12 آیسی. نباید بوق بزنه که پایه 7 منفیه و پایه 12 VCC هست. حالا میخوام خازن‌ها رو چک کنم. تک بوق درسته. اینم درسته. حالا دیود شاتکی. دو تا پای کنارش رو میگیرم. توجه کنید. این مربوط به مقاومت اسنابر هست که بوق میزنه. پای وسط رو میگیرم با تست بوق. این تک بوق‌ها مال خازن‌های خروجی هست. حالا خازن‌های خروجی درسته؟ اینم درسته. پس تا اینجا تقریبا مطمئن شدیم که مدار ما اتصالی نداره. حالا میخوایم مدار رو به کمک لامپ تست به برق بزنیم. من قبل از اینکه مدار رو به برق بزنم اول فیوز رو چک میکنم. روی تست بوق فیوز باید بوق بزنه. حالا سلف رو چک میکنیم. اینم باید بوق بزنه. ولی پایه های دو طرف نباید بوق بزنه. درست. حالا مدار رو به برق میزنیم. من مدار رو به کمک لامپ تست به برق میزنم. ولتاژ خروجی رو میگیرم. مولتیمتر رو حالت DC هست. همونطور که مشاهده میکنید هیچ ولتاژی وجود نداره و چراغ مدار هم روشن نشده. در این مدل از منابع کلیدزنی اولیه وابسته به آیسی نیست. کلیدزنی یا سویچ اولیه برای راه اندازی منبع توسط ترانس پالس و این دوتا ترانزیستور انجام میشه. شروع کلیدزنی هم با این ترانزیستور هست. ترانزیستوری که کلکتورش به امیتر ترانزیستور دوم وصله. پس تا ولتاژ روی پایه بیس این ترانزیستور نباشه به هیچ عنوان دستگاه ما شروع به کار نمیکنه. پس وقتی یک منبع اصلا روشن نمیشه اولین کار گرفتن ولتاژ خازن‌های صافی و وجود ولتاژ روی بیس این ترانزیستور هستش. حالا میخوام ولتاژ خازن‌ها رو بگیرم. خازن اول 154 ولت، خازن دوم 311. پس ولتاژ تا اینجا اومده. حالا باید ولتاژ بیس این ترانزیستور رو بگیریم. پای منفی و ولتاژ بیس. میبینیم که ولتاژ لازم وجود نداره. من مدار رو از برق خارج میکنم و براتون توضیح میدم که مشکل کجاست. وقتی مدار رو از برق خارج کردیم به کمک یک لامپ باید خازن‌ها رو تخلیه کنیم. پایه های لامپ رو به خازن میزنیم تا خازن‌ها تخلیه بشن که البته قبلا من این کار رو انجام دادم. همونطور که براتون گفتم تا ولتاژ لازم به بیس این ترانزیستور نرسه مدار راه اندازی نمیشه. این مقاومتی است که ولتاژ لازم رو به بیس میرسونه.
این مقاومت مقدار خیلی کمی داره. ولتاژ از ترانس پالس به این مقاومت میرسه و باعث اتصال کلکتور و امیتر این ترانزیستور میشه و اولین پالس رو ایجاد میکنه. حالا مسیرش رو ببینیم. این مقاومت ماست. این پایه بیسه. مقاومت میاد اینجا، از این مسیر میاد، در اینجا یک مقاومت دیگه قرار گرفته که میشه این مقاومت و از این مسیر میرسه به ترانس پالس. با روشن شدن این ترانزیستور پولاریته در سیمپیچ ترانس پالس معکوس میشه و ولتاژ از طریق این مقاومت به بیس ترانزیستور دوم میرسه و ترانزیستور دوم روشن میشه. حالا چرا با روشن شدن ترانزیستور دوم ترانزیستور اول خاموش میشه؟ چون وقتی که پولاریته در سیمپیچ ترانس پالس برعکس میشه، دیود مانع رسیدن ولتاژ به بیس این ترانزیستور میشه. این کار انقدر ادامه پیدا میکنه تا ولتاژ VCC در سیمپیچ کمکی ترانس اولیه تولید بشه و به IC برسه. حالا مسیر گرفتن ولتاژ برای مقاومت دوم کجاست؟ این بیس ترانزیستور دومه. این مقاومت میاد اینجا، از اینجا دوباره برمیگرده اینور به کمک این مقاومت و از اینجا دوباره دور میزنه میاد سر ترانس پالس. پس این دوتا پایه تولید کننده ولتاژ برای راه اندازی دوتا ترانزیستور هستند. بعد از اینکه این دوتا ترانزیستورها شروع به کار کردن و ولتاژ VCC ساخته شد، IC شروع به کار میکنه و پالس های متوالی رو بر ما تولید میکنه. به این دوتا ترانزیستور میده، پالس ها تقویت میشن و کلید زنی در سیمپیچ ترانس پالس صورت میگیره. از این به بعد کنترل مدار توسط IC صورت میگیره. حالا ما میخوایم ببینیم که این ولتاژ VCC چطور ساخته میشه و به کدوم بخش ها میره. در زیر چاپر دو تا دیود هست که مسئول تولید ولتاژ VCC هستند. این مسیری هست که ولتاژ VCC ساخته میشه. اگر این مسیر رو دنبال کنیم، در اینجا توسط یک مقاومت به سر وسط ترانس پالس میخوره. پس این مقاومتی که در اینجا هست ولتاژ VCC رو به سر وسط ترانس پالس میرسونه. همین ولتاژ VCC که در اینجا هست از طریق این مسیر به پایه 12 IC میرسه تا IC رو بتونه تغذیه کنه. ولتاژ VCC باید دوتا ترانزیستور کوچیک رو هم راه اندازی کنه. منظورم این دوتا ترانزیستورها هست. باید به بیس این دوتا ترانزیستور ولتاژ برسونه تا این دوتا کار کنن. پس ولتاژ VCC از این طریق از طریق یک مقاومت که در اینجا قرار گرفته به بیس ترانزیستور میرسه. پس این مقاومت ولتاژ بیس این ترانزیستور رو آماده میکنه. حالا باید ولتاژ VCC به بیس این ترانزیستور هم برسه. ولتاژ از اینجا حرکت میکنه، میاد اینجا از طریق یک مقاومت میرسه به بیس ترانزیستور. این مقاومتی هست که ولتاژ رو برای بیس این ترانزیستور آماده میکنه. پس همونطور که دیدید ولتاژ VCC باید به 3 نقطه برسه. یکی به سر وسط ترانس پالس، به بیس دوتا ترانزیستور کوچک و به پایه 12 IC. این خازنی هم که در اینجا قرار گرفته همون خازن ولتاژ VCC هستش. خب تا اینجا که مسیرها رو شناختیم، حالا باید ایراد رو پیدا کنیم. ما فهمیدیم که ولتاژ به بیس این ترانزیستور نمیرسه و مسئولش این مقاومته. پس این مقاومت رو روی O چک میکنیم. همونطور که میبینید این مقاومت قطع. مقاومت بیس ترانزیستور دوم رو میگیرم 3.6 اوم. پس خرابی این مقاومت باعث شده که این ترانزیستور روشن نشه و کل مدار روشن نشه. حالا من این مقاومت رو عوض میکنم تا ببینم ایراد دیگه ای وجود داره یا نه. خب من مقاومت رو تعویض کردم. دستگاه رو به کمک لامپ تست به برق میزنم. دستگاه روشن شد ولی بسیار ولتاژ ضعیفی داره. در حالت DC هستم، ولتاژ میگیرم
حدوداً 2 ولت. بس هنوز یک مشکلی در اینجا وجود داره. من برای اینکه مطمئن بشم این خطا از فیدبک نیست، ولتاژ پایه 1 و 2 رو میخوام بگیرم. پراپ منفی رو روی خروجی میذارم، منفی ولتاژ پایه 1 و ولتاژ پایه 2. ببینیم که اصلا ولتاژی نیست. ولتاژ پایه 12 رو میگیرم برای تغذیه IC. ولتاژ دیودهای سازنده VCC رو میگیرم. ببینیم که 2 ولته. پس هنوز مشکلی در دستگاه وجود داره. حالا میخوام ولتاژ بیس این دوتا ترانزیستور رو بگیرم. ترانزیستور اول نیم، ترانزیستور دوم 2 ولت. پس یک مشکلی در این دوتا ترانزیستور هست که ولتاژ بیسشون فرق داره. احتمال آسیب دیدن این دوتا ترانزیستور زیاده. این مقاومتی که در اینجاست به سر وسط ترانسپالس میخوره. اینم ولتاژ بگیریم. اینم 2 ولته. پس چیزی در اینجا باعث شده تا ولتاژ VCC افت پیدا کنه. من شکم به این دوتا ترانزیستوره. این دوتا ترانزیستور رو خارج میکنم، تعویض میکنم و دوباره کار رو ادامه میدم. خب من هر دوتا ترانزیستور رو تعویض کردم. دستگاه رو به برق میزنم. خب همونطور که دیدید دستگاه روشن شد و لامپش هم روشن شد. ولتاژهای خروجی رو بگیریم. 11 و 97. به کمک این پتانسیومتر میتونیم ولتاژ رو تغییر بدیم. خب این دستگاه تعمیر شد. 2 تا ایراد داشت. اولین ایراد این بود که ولتاژ بیس روی ترانزیستور اول رو نداشتیم. ترانزیستور اول ترانزیستوریه که کار سویچ زنی رو در این مدار شروع میکنه. مشکل دوم این بود که ولتاژ VCC با سوختن این دوتا ترانزیستور افت پیدا کرده بود و این دوتا ترانزیستور نمیتونستن پالس های IC رو به ترانسپالس برسونن. برای اطمینان بیشتر بهتره که خازن تغذیه رو هم تعویض کنیم، چون این خازن‌ها به مرور زمان دچار آسیب میشن. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.